سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو میخواییم با همدیگه درباره 4 مواد غذایی سودمند که برای کاهش پروستات استفاده میشه ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. اولی میوه به نام سولانیوم هست. سولانیوم یک تیره رنگ بزرگ و متنوع از گیاهان گلداره که شامل 1500 گونه میباشد. از مصارف دارویی این گیاه میتونیم آلکالوئید استروئیدی طبیعی که میتونه از تکثیر سلولهای سرطانی جلوگیری بکنه و سلولهای توموری رو وادار به نابودی میکنه. با این حال مکانیسم سرکوب کننده سولانین که رشد سلولهای سرطانی پروستات رو متوقف میکنند هنوز مشخص نیست. مطالعه مکانیسم مهار سولانین رو در توسعه سرطان در داخل بدن و در سلولهای سرطانی پروستات انسانی در شرایط آزمایشگاهی نشان داد که تزریق سولانین به طور قابل توجهی رشد سلولهای تومور رو که بر روی موشهای آزمایشگاهی انجام شد سرکوب میکنه. سولانین همینطور سطح پروتئین‌های بسیاری رو در چرخه سلولی تنظیم میکنه و از این طریق رشد سلولهای سرطانی رو مهار میکنه. روی هم رفته داده‌ها و آزمایش‌ها ثابت میکنه که مهار رشد سرطان پروستات توسط سولانین ممکن است طریق مسدود کردن پروتئین‌های چرخی سلولی و وادار کردن سلولهای توموری به نابودی خودشون انجام بشود. این یافته‌ها پتانسیل درمانی سولانین رو برای سرکوب سرطان پروستات نشان می‌دهد. گیاه بعدی شاتوبری است. شاتوبری گیاهی قدرتمنده که سطح استروژن رو کاهش میده و التهاب رو پایین میاره و جریان ادرار رو بهبود میبخشه. همچنین حاوی ترکیبات فیتواستروژنه که با استروژن طبیعی رقابت میکنه و پتانسیل اون رو برای کمک به رشد پروستات کاهش میده. برای معکوس کردن هایپرپلازی خشکیم پروستات با مهار رسوب پروتئین شاتوبری تحقیقات ثابت کرده که در لومن پروستات کاربرد زیادی دارد. مواد بعدی بور هست. شواهد قوی ثابت کرده که بور ممکنه نقش مهمی در محافظت از مردان در سرطان پروستات ایفا کنه. ثابت شده که این ماده معدنی قدرتمند اغلب نادیده گرفته میشه ولی خطر سرطان پروستات رو کاهش میده. در یک مطالعه مصرف بور در رژیم غذایی 95 بیمار سرطانی خشکیم پروستات انجام شد و نتایج نشان داد مردانی که بیشترین میزان مصرف بور را داشتند 54% کمتر در معرض خطر ابتلا به سرطان پروستات بودند. همچنین اشاره شد که مصرف بیشتر بور با کاهش خطر ابتلا به سرطان پروستات مرتبطه. سطوح کافی بور با کاهش 64% خطر به سرطان پروستات رو مرتبط ساخت. با این حال به دست آوردن بور از منابع غذایی دشواره زیرا سطوح بسیار پایینی از بور در غذا یافت میشه. به عنوان مثال سیب به عنوان یک منبع خوب در نظر گرفته میشه. برای دریافت حداقل 3 میلی گرم بور در روز باید 2.5 پوند سیب مصرف کرد. به همین دلیل بسیاری از مردم در معرض کمبود بور هستند و به طور بالقوه در خطر ابتلا به مشکلات پروستات. یافتن مکمل‌های مؤثر پروستات حاوی سطوح بالایی از مواد بور میتونه تفاوت بزرگی در مورد سلامتی ایجاد بکنه. مواد بعدی الاژیک اسیده. اگه به انواع توتا علاقه دارید میتونید که الاژیک اسید رو که یک آنتی اکسیدان قوی هست به طور طبیعی از 64 نوع میوه و توت مانند انار هم دریافت کنید. بسیاری از مطالعات بالینی توانایی این مواد رو در مبارزه با سرطان تایید کردند. مطالعات انجام شده توسط مؤسسه سرطان هولینگز نشان داد که اسید الاژیک میتونه در عرض 72 ساعت باعث آپوپتوز یا مرگ سلولهای سرطانی برای سلولهای سرطانی پروستات بشه. به طور معمول سلولهای سلامت چرخه زندگی حدود 120 روز زندگی میکنند. با این حال سلولهای سرطانی نمیمیرند بلکه چندین برابر میشن. اینجاست که اسید الاژیک وارد مرحله مبارزه با سلولهای سرطانی میشه و ثابت شده که سلولهای سرطانی رو بدون آسیب رساندن به سلولهای سالم از بین میبره. مواد بعدی سوفارای ژاپنی و یا غنچه‌های گل کورستین هستند. سوفارا
که از جوانه‌های یک گل به وجود میاد دارای فلاوونول بسیاری می باشد که در ژاپن رشد می کند. بسیاری از آزمایشات بالینی نشان داده که یک ضد التهاب مؤثر و به کاهش درد و تورم پروستات هم کمک میکنه. کورستین این گل به عنوان یک آنتی اکسیدان با رادیکال های آزاد مبارزه میکنه و خواص ضد سرطانی داره. در یک مطالعه که بر روی حیوانات انجام شد ثابت شد در مورد موشهایی که به سرطان مبتلا شده بودند با کورستون درمان شدند. به طور کلی محققان دریافتند که اندازه سلولهای تومور موشها به طور قابل توجهی کاهش یافت. همچنین این مواد آنتی اکسیدان سوپرشارژ و قوی قادر بود که سلولهای سرطانی دی ان ای رو از بین ببره، اما در عین حال سلولهای سالم رو دست نخورده باقی میذاشت. کورستین به عنوان یک مکمل عالی نامگذاری شده. این بدان معنی است که کورستون دارای مطالعات و تحقیقات بالینی موفقی از لحاظ اثر بخشی این مواد می باشد. یک مطالعه انسانی جالب نتایج بسیار مثبتی رو در این زمینه منتشر ساخت. در این آزمایش 28 مرد یک دارونما 500 میلی گرمی کورستون رو 2 بار در روز به مدت 1 ماه مصرف کردند. محققان این مطالعه همچنین یک مطالعه دیگری را انجام دادند که شامل 17 مرد بود که مکمل حاوی کورستون و همچنین مواد دیگر رو دریافت می‌کردند. در پایان این مطالعه امتیاز علائم پروستات مردان از 21 به 13 در گروه کورستون و از 20 به 18 در گروه دارونما کاهش یافت. بهبود علائم حداقل 25% توسط 20% از بیمارانی که دارونما استفاده می‌کردند و 67% از بیمارانی که کورستین مصرف می‌کردند گزارش شد. نرخ سرطان پروستات بالاتر از هر زمان دیگری است و متاسفانه بسیاری از مردان ناآگاهانه به داروهای خطرناک پروستات با عوارض جانبی مخرب اعتماد می‌کنند. با درمانهای طبیعی پروستات میتونید پروستات خود را به طور طبیعی ایمن و بدون عوارض جانبی درمان کنید. همینطور داروهای طبیعی پروستات میتونن به شما کمک کنن که در کنار این مشکل با رژیم غذایی سالم و عدم مصرف گوشت قرمز و غذاهای فراورده شده به پروستات خود کمک کنید. دوستان شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با عزیزان خودتون به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت های خودتون رو در رابطه با استفاده از مکمل های دارویی و گیاهی که استفاده کرده اید رو برامون در قسمت کامنت بنویسید. همینطور فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و امید باشید.